لحظاتی توی زندگی هر کسی پیش میاد که اسیر احساساتش میشه و هر چقدر که آدمای با تجربه اطرافش نصیحتش میکنن نمیتونه پا روی دلش بذاره. سلام، به کانال آینه عبرت خوش اومدید. تو این کانال داستانای مختلف جذاب و آموزنده براتون روایت میکنم. این داستان‌ها روایت زندگی‌های مختلفه که گوش دادن بهش به تجربیاتت اضافه میکنه. پس با من همراه باش. ندا دختری بود از خانواده مرفه و سنتی. از اونایی که خدمتکار تو خونه داشتن و ندا هر چی که میخواست براش فراهم بود. خونه‌شون مثل یک قصر زیبا بود. همیشه لباسای شیک و خوشگل و مرتب میپوشید. یه روز ندا برای خرید پارچه با خدمتکارش رفته بود بازار. توی شلوغی بازار بین صدای چکش آهنگرا و داد زدن مغازه‌دارا یه مغازه نجاری دید. وارد شد. دنبال یه جعبه چوبی خاص بود. یهو نگاهش به پسری افتاد که توی مغازه داشت روی یه تیکه چوب کار میکرد. یه پسر قد بلند، سبزرو و با موهای مشکی. چند لحظه ماتش برد. علی سرشو بالا آورد، یه نگاه کوتاه به ندا کرد، بعد دوباره مشغول کار شد. اما یه چیزی توی اون نگاه بود، یه چیزی که دل ندا رو لرزوند. ندا پرسید این جعبه ها قیمتش چنده؟ علی بدون اینکه مستقیم نگاهش کنه گفت بسته به کار و چوبش داره خانم. اگه بخواین یکی هم براتون مخصوص میسازم. ندا لبخند زد، پرسید خودتون میسازین؟ علی با یه لبخند جواب داد بله، بیشتر کارا رو خودم میسازم. ندا حس کرد قلبش داره تند میزنه. از اون نگاه خجالتی، از اون صدای خشدار مردونش، از طرز ایستادنش یه جورای خوشش اومده بود. اون روز یه جعبه سفارش داد و رفت. وقتی رفت جعبه رو تحویل بگیره با علی بیشتر صحبت کرد. علی از اینکه توی بازار بزرگ شده، از ننش که مریضه، از اینکه شاگردی میکنه ولی دوست داره روزی مغازه خودش رو بزنه حرف زد. ندا اما نه از مغازه میپرسید و نه از جعبه و چیزای دیگه، فقط میخواست صداشو بشنوه. ندا هر بار به یه بهونه میرفت مغازه علی. رفت و آمداش بیشتر شد. کم کم حرفاشون هم صمیمیتر شد. این دختر ناز پرورده از خانواده اشرافی دل بست به یه پسر نجاری که هیچ سنخیتی با دنیاش نداشت. ندا توی ذهنش با علی زندگی ساده و عاشقانه رو تصور میکرد. دیگه تمام فکر و ذکرش شده بود علی. تو خونه راه میرفت زیر لب اسم علی رو زمزمه میکرد. وقتی توی آینه به خودش نگاه میکرد لبخند روی لبش بود. این رفتار عجیبش برای خانواده‌اش به خصوص مادرش نگران کننده بود. مادرش یه شب که دید ندا دائم تو فکر صداش کرد. ندا، چیزی هست که باید بدونم؟ چرا چند وقت اینقدر عجیب شدی؟ ندا که حسابی دل سپرده بود بی هیچ مقدمه‌ای گفت من عاشق شدم مامان. مادرش که منتظر بود بشنوه پسر فلان دکتر یا مهندس با تعجب پرسید عاشق کی شدی مامان؟ ندا آروم گفت علی، شاگرد نجاره. مادرش رنگش پرید. چی گفتی؟ شاگرد نجار؟ یعنی چی؟ ندا گفت مامان من اونو با همه وجودم دوستش دارم. ساده است ولی نجیب و مهربونه. با یه نگاش میفهمم چه دل پاکی داره. مادرش تا نیمه شب باهاش حرف زد. از آبرو گفت، از اختلاف طبقاتی، از سختی زندگی با یه مرد با تحصیلات پایین. اما ندا گوشش بدهکار نبود. اون دلش میخواست با علی باشه، فقط علی. فرداش مادرش موضوع رو با پدرش در میون گذاشت.
پدر مردی خشک و سنتی بود و با شنیدن این حرفا حسابی خشمگین شد. گفت دختر من زن یه کارگر بشه؟ تا وقتی من زندم نمیذارم این اتفاق بیفته. اما ندا به گریه و قهر متوسل شد. غذا نخورد، تو اتاق موند و تهدید کرد که اگه نذارین و مخالفت کنین یه کاری دست خودم میدم. پدرش که همیشه ندا براش عزیز بود از سر ناچاری گفت باشه، ولی یه بار خودم با اون پسر حرف میزنم ببینم عرضه چرخوندن زندگی رو داره. چند روز بعد علی به خونه ندا دعوت شد. لباس مرتب پوشیده بود اما فقیرانه. توی نشستن و حرف زدنش دست و پاشو گم میکرد. پدر ندا با اخم ازش پرسید چقدر درآمد داری؟ علی گفت هنوز مغازه ندارم ولی شاگردی میکنم، کم کم جمع میکنم. تحصیلاتت چقدره؟ فقط تا کلاس 9 خوندم آقا، بعدش رفتم سر کار. سکوت عجیبی تو اتاق اتفاق افتاد. پدرش پوزخند زد تو فکر میکنی میتونی زندگی یه دختر ناز پرورده رو اداره کنی؟ دختر من نه ظرف شسته و نه غذای ساده خورده. علی سرش پایین بود. ندا که اونجا بود با بغض گفت من با انتخاب خودم میخوام با علی زندگی کنم. همون شب یه جنگ توی خونه شعله کشید. فامیلا اومدن، دایی، خاله، عمو، عمه، همه واسطه شدن. یکی گفت مردم چی میگن؟ اون یکی گفت ندا عقلشو از دست داده. اما ندا فقط ساکت بود. یه ساک جمع کرد و رفت نشست توی حیاط. گفت یا با رضایت شما عروس میشم یا بدون رضایت. پدرش که دیگه چاره‌ای نمیدید گفت باشه برو، ولی از الان به بعد دیگه دختر من نیستی. ندا و علی عقد کردن. نه خبری از جشن بود، نه آرایشگاه و نه لباس عروس. همه دخترای فامیل عروسیشون توی تالار بود با لباس سفید، دست گل، گروه موسیقی و فیلم برداری اما ندا با یه مانتوی ساده بدون مهمونی فقط با یه شناسنامه مهر خورده عروس شد. علی با یه موتور اومد دنبالش، نه با ماشینی که گل و روبان زده باشه. ندا تو دلش گفت اشکال نداره، مهم اینه که همو دوست داریم. سوار شد و رفت. خونه علی یه زیرزمین بود توی یه کوچه خاکی. سقف کوتاهی داشت. یه لامپ ضعیف، فرش پاره و یه تخت چوبی که انگار از توی انبار درآورده بودن. مادر علی که ندا بعدم بهش میگفت ننه علی جلو در منتظر بود. چادر به سر با چشمای ریز و زبون تند. تا ندا وارد شد ننه گفت الهی خوشبخت بشین، فقط دخترم اهل بخور بخواب نباشی یا اینجا دیگه خونه بابات نیست. ندا لبخند زد و با خودش گفت تحمل میکنم واسه عشقم. اولین شب پر از سکوت بود. علی خسته بود. ندا با دنیایی از امید و عشق بهش نگاه کرد. اما علی حوصله حرف زدن نداشت. فقط گفت عزیزم من خیلی خستم. صبح زود باید برم سر کار و خوابید. صبح صدای ننه علی اومد. ندا پاشو، وقت خواب نیست که. برو ببین نون داری یا نه، آب جوش بیا، لباسا رو بشور. ما اینجا لباسشویی نداریم ما. ندا که تا دیروز خدمتکار داشت حالا باید خودش همه کارا رو میکرد. با انگشتایی که همیشه لاک داشتن حالا باید لباس میشست، غذا میپخت، جارو میکرد. هفته اول به خودش گفت چی نیست، عادت میکنم. یک هفته گذشت. به علی گفت علی چرا دیگه اون قدری که قبلا با هم حرف میزدی نمیزنی؟ علی گفت عزیزم زندگی شوخی نیست، باید کار کنم، ننه مریضه، 1000 تا بدبختی داریم، وقت عشق بازی ندارم که. ندا بغض کرد. ننه علی هم هر شب بهش طعنه میزد. خانوما بلدی ظرف بشوری، بلدی دستشویی تمیز کنی، اینجا ویلا نیستا. ماها گذشت. ندا کم کم پژمرده شد.
نه از عشق خبری بود نه از احترام. علی بیشتر توی بازار میموند. شب دیر میومد. گاهی انقدر کلافه و خسته بود که از کوره در میرفت. سر ندا داد میزد و میگفت از بس غر زدی خسته شدم. ننه علی هم میگفت یه نونخور اضافه شده دیگه، پسرم باید بیشتر کار کنه، خسته میشه. خب اون شب ندا تا صبح گریه کرد. توی تاریکی اون زیرزمین برای اولین بار حس کرد شاید حق با مادرش بوده. شاید این عشق فقط یک رویای خام بوده. صبح یه روز زمستونی ندا جلوی آینه نشسته بود. به خودش نگاه میکرد. موهای پریشون، چشمای گود افتاده، لبای بیرنگ. خودشو نمیشناخت. اون ندایی که همیشه تمیز و مرتب بود حالا با یه دامن رنگ و رو رفته، دستای ترک خورده جلوی آینه نشسته بود. ننه علی وارد اتاق شد با یه سینی چای که کنارش نون خشک بود. بفرما دختر جون، امروز باید بری سر خیابون سبزی بگیری یا علی پول گذاشته رو یخچال. ندا چیزی نگفت. یه نگاه به یخچال انداخت. یه یخچال قدیمی که صدای موتور خستش مثل ناله میپیچید تو اتاق. علی دیگه دیر به دیر میومد خونه. همیشه خسته و کلافه بود. اگه ندا اعتراضی میکرد زود از کوره در میرفت و میگفت چقدر غر میزنی، خستم کردی. صبح تا شب کار میکنم برای یه لقمه نون، آخر شبم باید جواب ناز و افاده تو رو بدم. ندا شبا تا صبح گریه میکرد. با خودش گذشته رو مرور میکرد. خونه پدرش که همه چی براش مهیا بود، احترامی که براش قائل بودن، محبتی که بهش میکردن، عشقی که شاید عشق نبود، فقط یه هوس زودگذر بود. چند روز بعد مادر ندا بی خبر اومد دنبالش. سرزده و بدون دعوت. علی خونه نبود. وقتی ندا در رو باز کرد مادرش یه لحظه تا ندا رو دید ماتش برد. دخترم تویی؟ خوبی؟ ندا اشک تو چشماش جمع شد و لبخند زد و گفت خوبم مامان. مامانش ساکت موند. رفت نشست توی اتاق. همه چی رو دید. زیرزمین، ننه علی، وسایل قدیمی. یه نگاهی به ندا کرد و گفت عزیزم میخوای برگردی خونه؟ ندا مکث کرد. انگار از خداش بود برگرده. چند لحظه سکوت کرد. بعد با صدایی که توش درد و پشیمونی بود گفت آخه اگه برگردم همه میگن دیدی گفتم؟ مادرش گفت نه عزیزم، به کسی ربطی نداره. اونجا خونه خودته. هر وقت بیای درش بروت بازه. ندا نگاش کرد. بعد با صدای لرزون گفت مامان من خیلی سختی کشیدم. باشه میام و از امشب میخوام دوباره بشم همون ندای سابق. شب وقتی علی از بازار برگشت دید اتاق خالیه. یه نامه روی میز بود. علی ما هر دو اشتباه کردیم. من فکر میکردم عشق همه چی رو درست میکنه. ولی عشق بدون عقل و منطق فقط ویرانی میسازه. تو پسر بدی نبودی ولی ما مال دنیای هم نبودیم. من میرم، شاید هنوز فرصت باشه تا از نو ساخته بشم. ندا. علی نامه رو خوند و نشست. دستاش روی زانوهاش خشک شد. اشک توی چشماش جمع شد. و دیگه تموم شده بود. ندا برگشت خونه. نه با افتخار، نه با سر بالا، ولی با یه تصمیم تازه برای ساختن دوباره خودش و با کوله باری از تجربه. این روایت داستانی الهام گرفته از رمان معروف بامداد خمار نوشته فتانه حاج سید جوادی بود. کتابی که سالهاست تو دل خیلیا جا باز کرده. اگه تو هم یه روزی لب مرز انتخاب ایستادی، یادت باشه عشق اگه با چشم باز نباشه فقط ویرانی میاره. یادت نره این ویدیو رو لایک کنی، توی کامنت ها بنویسی که از کدوم قسمت داستان بیشتر خوشت اومد و اگه دوست داشتی حتما تجربه خودتو برام بنویس. شاید قصه بعدی قصه تو باشه.